چی شده هنا؟ یه چیزی بگو، چی شده؟ آبجی آبده، به مامان بگو چه اتفاقی واسم افتاد. گریه نکن هنا، گریه نکن. اگه بابای ما زنده بود ما به این روز نمی افتادیم. حالا چی شده؟ مامان، خالد به هم سیلی زد. چی؟ آخه چرا؟ یه جوری میپرسین انگار براتون خیلی عادیه. دخترم دارم میپرسم دیگه. خب چی شده؟ به هم بگو عزیزم. دیگه میخواستی چی بشه مامان جون؟ ببین، به صورتم سیلی زد، منو تحقیر کرد، دهنشو باز کرد و فحش داد به شما، به من، به همه فک و فامیلم. آخه برای چی؟ من فقط بهش گفتم که مامانت با بابات فرار کرده و عروسی کردن، دخترای فامیل ما اینجوری نیستن. میدونی چی گفت؟ برگشت گفت آره، دختر و پسرای خانواده شما هم دیدیم، روز مراسم عروسی دیدیم، کاری که داداشت با زن داداشت کرده. به هم گفت مامانم بود که تو رو عروس کرد و آورد اینجا. آی بعدش؟ بعد چی مامان؟ من سر صبح رفتم اونجا و داد و بیداد کردم، گفتم آقا خالد در مورد خواهر من چی فکر کردی؟ فکر کردی صاحب نداره؟ تو چطور جرأت کردی در مورد خانواده ما اینجوری حرف بزنی؟ یه جوری زدم تو دهنش که خفه شد. گفتم عروس ما خودش آواره و بدبخت و بی حیا و بی شرمه، وگرنه یه دختر نجیب و خانواده دار روز مراسم جلوی مردم همچین نمایشی را میندازه؟ گفتم مادرتو صدا بزن باش حرف دارم. خب بعد؟ همچین نشوندمش سر جاش که تا آخر عمر یادش بمونه. خوب کردی. گفتم خاله جون، خانواده شوهرت که تو رود نگام نمی کنن. شنیدم با شوهرت فرار کردی و زنش شدی. اون خالدو ببین، حرف آبجی آبده زد و سیلیشو من خوردم. گفت خواهرتو ساکت کن. چی شده؟ همه چی خوبه؟ داداش چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ داداش خالد منو کتک زد. چرا کتکت زده؟ مامانش گوششو پر کرده. من که چیزی نگفتم، فقط گفتم مامانت با بابات فرار کرده. اون دیشب به هم سیلی زد. صبح که آبجی آبده اومد دنبالم بازم به هم سیلی زد. باش آروم باش. باش. اون آدمای خیلی بدی ان داداش. منم دست خواهرمو گرفتم و آوردمش. این آدمی که جلوی رومون خواهرمونو کتک میزنه پشت سرمون میخواد باهاش چی کار بکنه؟ مگه این دختر بی صحابه؟ معذرت میخوام ولی شما نباید این کارو میکردی. چی؟ این چه حرفیه میزنی شاهمیر؟ خواهرمونو کتک زده، به اونو خانوادمون توهین کرده، میفهمی؟ میدونم، ولی رابطه زن و شوهری 1000 تا مسئله بینشون پیش میاد. امروز قهرن فرداشت، شما نباید دخالت میکردی. اونا ای خدای من، باورم نمیشه این همون شاهمیره، همون داداش غیرتی من که نذاش ستار دست رو بلند کنه. دستشو گرفت و گفت برای آخرین بار میگم نبینم دیگه همچین کاری کنی، وگرنه دستتو قطع میکنم و میندازم دور. ببخشید ولی فکر کنم کاری که اون روز کردم خیلی اشتباه بود. اگه من دخالت نمیکردم و خودت مشکلتو حل میکردی، امروز هم توی خونه خودت آرامش بود، هم توی خونه ما. چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ دخترم تو رفتی تو آغوش کی گریه کردی؟ ها؟ این داداشت الان زن ذلیل شده. این دختری غریبه رو برداشته و برده تو خونه و آرامش اینجا رو به هم زده. این خونه دیگه اون خونه قدیم نیست. اومدی چی رو نگاه میکنی ها؟ زن مکار، تو زن نیستی، تو جادوگری، جادوگر. هممونو جادو کردی. غیرت پسرم ازش گرفتی، دهنشو بستی. نه به زنش اهمیت میده، نه به مادرش اهمیت میده، نه به خواهرش. فقط تو رو گذاشته رو سرش. مامان شما مشکلتون چیه؟ این چه حرفاییه که میزنی؟ تو ساکت باش.
اینو بردار از اینجا ببر. نمیخوام این دختره جادوگر رو تو این خونه ببینم. چرا شوهر منو تحقیر میکنی؟ دخترها شبیه خودت هستن. نمیتونن درست زندگی کنن. توهین کردن به دخترای مردم کاری نداره، خیلی آسونه. اصل تربیت اونجاست که به دخترات احترام گذاشتن و تحمل کردن و یاد بدی، چیزی که فقط از عروسات توقع داری. شاهمیر، این زن جادوگر تو بردار و از جلوی چشمام دورش کن. گمشین از این خونه، بریم بیرون، زود باشین. مامان چیکار کردی؟ بشین ماما بشین.